سلام دوستای خوبم، با یه داستان کوتاه دیگه همراه شما هستم. اسم داستان قشنگ و جذابمون هست The Lamp of Gold، یعنی توده طلا. لامپ به معنی توده است. Paul was a very rich man, but he never spent any of his money. Paul بود a very rich man، یه ریچ من بوده، یه مرد خیلی پولدار بوده. But اما he never، اون هرگز، spent، فعل گذشته spent هست، برای زمان و پول از این فعل استفاده میکنیم. برای خرج کردن پول و صرف زمان وربی که استفاده میکنیم spend هست و گذشتش هم که spent. میگه هیچ پولی رو خرج نمیکرده. any money، هیچ پولی رو خرج نمیکرد. He was scared that someone would steal it. He was scared، اون ترسیده بود که that someone، که کسی would steal it، که اونو بدزده. He pretended to be poor and wrote dirty old clothes. He pretended، اون وانمود میکرده که یه پوره، یه بیچاره است، یه فقیره و ریچمن نیست. And were، و میپوشیده که باز were فعلی هستش که گذشته فعل were به معنی پوشیدنه. چی میپوشیده؟ dirty، کثیف، old clothes، و لباسهایی که old و قدیمی بودن رو میپوشیده. People laughed at him but he didn't care. People، مردم، laughed at him، بهش میخندیدن. دقت کنید عزیزان، laugh فعلی هستش که حرف اضافهش at هست و با at میاد. laughed at و بعد بقیه جمله. But he didn't care، اما اون didn't care، اصلا اهمیتی نمیداده به این موضوع. دوستان سعی کنید بعد از هر جمله‌ای که من میگم پاز کنید و جمله رو بعد از من تکرار کنید. فعلا عزیزان داستان‌هایی که میذاریم برای سطح beginner هست، برای مبتدی هاست. امیدوارم که براتون مفید باشه. ممنون میشم که ساب کنید، کامنت بذارید. اگر توصیه‌ای دارید، پیشنهادی دارید، من خوشحال میشم. بریم برای بقیه داستان. He only cared about his money. او فقط cared، اهمیت میداد به مانیش، به پولش اهمیت میداد. One day he bought a big lamp of gold. One day، یه روز، he bought خرید، a big lamp of gold، اون خرید بیگ، بزرگ، یک تکه طلا بزرگ خرید. He hid it in a hole by a tree. He hid، اون هایدش کرد، پنهانش کرد اونو. it منظورش همون گلش هست، طلاشو پنهان کرد. این کجا؟ این hole، یک گودال. hole به معنی گودال، گودالی که کنار یه درخت بود. by a tree یعنی بغل درخت بود، کنار درخت بود، یه گودالی و یه سوراخی حالا اونجا بود و اون طلا رو اونجا پنهان کرد. Every night he went to the hole to look at his treasure. Every night، هر شب، he went، اون میرفت، to the hole to look at his treasure، اون میرفت سمت اون سوراخ درخت که نگاه کنه. look at، نگاه کنه به چی؟ treasure، به گنجش. treasure به معنی گنج. he sat and he looked، اون نشست و همینطوری نگاه میکرد. he looked. No one will ever find my gold، he said. اون میگفت اون میگفت no one، هیچ کسی، will ever find، هرگز پیدا نخواهد کرد، will پیدا نخواهد کرد، my gold طلای منو. But one night،
It's if saw Paul looking at his gold. But اما یک شب one night یک شب it's if یه دزد saw گذشته فعل see به معنی دیدنه saw دید Paul looking at که پول داره نگاه میکنه his gold به طلاش and when Paul went home و وقتی که پول went رفت به home به خونش the thief picked up the lamp of gold the thief دزده pick up کرد برداشت اون تکه طلا رو چی گفتم؟ طلا رو slipped it into his bag and ran away slipped it یعنی وقتی که یواشکی یه چیزی رو برمیداریم با slipped میگیم یه جایی هم که سر میخوریم همین رو استفاده میکنیم slipped یعنی یواشکی اون طلا رو برداشت دیگه دزده into داخل his bagش گذاشت و داخل کیف خودش گذاشت and ran away و فرار کرد و رفت The next day Paul went to look at his gold but it wasn't there The next day روز بعد Paul رفت to look at نگاه کنه his gold به طلاش but اما it wasn't نبود there آنجا it had disappeared یعنی ناپدید شده بود Paul cried and cried گریه کرد و گریه کرد He cried so loud that a wise old man heard him He cried اون گریه کرد so loud خیلی loud بلند that که a wise old man wise یعنی دانا خردمند یه مرد خردمندی که old سنش هم زیاد بود heard him یه مرد عاقل دانایی صدای اونو شنید he came to help و اومد به کمکش Paul told him the sad tale of the stolen lump of gold Paul told him گفت بهش the sad tale به معنی ماجرای چی؟ sad غمگین of the stolen lump of gold اون تکه طلا شو که دزدیده شده بود stolen دزدیده شده بود رو داستان غم‌انگیز خودش رو گفت don't worry he said اون مرد عاقل گفت don't worry نگران نباش get a big stone and put it in the hole by the tree گفت get a big بگیر یک big stone یک سنگ بزرگ and و put it بذارش in the داخل hole اون سوراخه که by the tree کنار درخت بود What? said Paul پول گفت چی؟ Why? چرا؟ What did you do with your lamp of gold? What did you? چی کار کردی؟ With your lamp of gold چی کار کردی با اون توده طلا؟ I sat and looked at it every day said Paul پول گفت I sat من می نشستم و look at نگاه می کردم it به اون تکه طلام every day هر روز Exactly said the wise old man Exactly دقیقاً said گفت the wise old man اون old man اون پیرمرد wise عاقل اینو گفت You can do exactly the same with a stone You can شما میتونی do
انجام بدی exactly دقیقاً the same مشابهشو with a stone با یک سنگ. Paul listened, thought for a moment and then said, Yes, you're right. Paul listened. Paul گوش کرد. thought فکر کرد. for a moment برای یه لحظه. and then و سپس said گفت yes بله you're right تو درست میگی. I've been very silly. silly به معنی نادانه، به معنی احمق. میگه بله حق با شماست، من خیلی احمق شدم. I don't need a lump of gold to be happy. I don't need من نیازی ندارم. don't need نیازی ندارم که یه تکه طلا داشته باشم برای شاد بودن. خب عزیزان اینم از داستان امشب ما. امیدوارم که دوستش داشته باشید.